سلام، عیدتون مبارک. یک سال جدید رو شروع کردیم، سالی که هم بهار داره، هم تابستون، هم پاییز، هم زمستون. known as severance. سلام، این منم. اینجا دارم سعی میکنم یکی دو بار سلام کنم به شما و ویدیو رو شروع کنم، اما خیلی راضی نیستم از شروع. من یک جسم نسبتاً کارکرده‌ای دارم با یک روح پر از زخم و زخیلی که البته جستجوگره، هنوز کیف میکنه وقتی یه سری چیزا رو پیدا میکنه، کشف میکنه، میفهمه، در خودش سوال به وجود میاره و به اون سوالات جواب میده. خب مثل خیلی از آدمای دیگه من از خیلی چیزا میترسم، اضطراب میگیرم، دلتنگ میشم، قصه میخورم، پر از خشم میشم، پر از نفرت میشم، پر از دوست داشتن میشم، لذت میبرم، خوش میگذره بهم، خوش نمیگذره بهم. اینا همه به خاطر همه این 30 و اندی سالیه که زندگی کردم. خیلی چیزا حتی به خاطر زندگی خودم نیست، به خاطر زندگی آدم‌های اطرافم، به خاطر کشورم، به خاطر پدر بزرگمه. همه اینها از قرنها پیش تا به امروز زندگی هزاران نفر توی تجربه زندگی من تاثیر گذاشتن و من رو تبدیل کردن به این چیزی که الان هستم. مثلا من از ارتفاع میترسم، اما دوستی دارم که از ارتفاع نمیترسه. اون از آسانسور میترسه ولی من از آسانسور نمیترسم. اینا هاست که منو تعریف میکنه، من رو به عنوان یک آدم تعریف میکنه. نمیشه یک سری از اینا رو از من گرفت و من هنوز من باشم. و هر روز که بیدار میشم، هر جوری که زندگی کنم، هر خاطره‌ای که داشته باشم، هر اتفاقی که برام بیفته، تبدیل میشم به یک آدم جدید. و اگه اینا رو از من بگیرن، آیا من هنوز من هستم؟ میخوام راجع به این اتفاق عجیب ذهن صحبت بکنم، درباره خاطره و درباره اون چیزهایی که در درون ما رو شکل میده، هویت ما رو میسازه. طبیعتاً من متخصص نیستم. اگه براتون جذاب بود سرچ کنید یا از متخصص ها بپرسید و وارد این دنیای جذاب بشید. برید دنبال کشف خودتون، دنبال کشف انسان و ببینید چه جهان عظیمی در انسان وجود داره و قبلا ما چقدر ساده تعریفش میکردیم. دو بخش کلی حافظه ما، یکی حافظه آشکار ماست، یکی حافظه نهان ماست. ما یک حافظه آشکاری داریم که خودش یک دو بخش کلی داره. یکی بخش حافظه اپیزودیک ما، حافظه رویدادی ما. اونها اتفاقایی هستن که ما به واسطه زمان و مکان به یادشون میاریم. مثلا یادمونه که 2 هفته پیش مثلا شب پنجشنبه با دوستامون کجا شام خوردیم، یا یادمون میاد که چند سال پیش توی فلان سفر کجا مثلا ماشینمون بنزین تموم کرد، یا یادمون میاد روز اول مدرسمون رو. خاطراتی هستن که ما زمان و مکان دقیقشون رو، رویداد دقیقشون رو به خاطر میاریم. اینها جزو خاطرات آشکار ما هستن. حالا میگم چی هن؟ این خاطرات آشکار یه بخش دیگه‌ای هم دارن، یک مدل دیگه‌ای هم دارن و اون خاطرات معنایی ماست. خاطراتی که به یاد میاریم اما مکان و زمان دقیق ندارن، یک دانش محسوب میشن، یک احساس، یک معنا محسوب میشن. مثال های مختلفی وجود داره. مثلا این که ما میدونیم که پایتخت فرانسه پاریسه، ولی هیچ وقت در هیچ زمانی در اون مکان نبودیم، هیچ وقت به پاریس نرفتیم، اما این رو میدونیم. این یک دانش در ماست. یا اگه بخوایم یک مثال جذابتر بزنیم، اینه که ما هیچ وقت لحظه تولدمون رو یادمون نیست، اما روز تولدمون رو میدونیم کیه. میدونیم امروز تولدمونه و میدونیم توی امروز چه اتفاقی برای ما افتاده. به دنیا اومدیم، احتمالاً مثل همه آدمای جهان به دنیا اومدیم، اما دقیقاً لحظهش یادمون نیست. این یک بخشی از حافظه ماست که معنا رو توی ذهن ما به ثبت میرسونه. Question 2. In which U.S. state or territory were you born? I don't know. Unknown. Question 3. Please name any U.S. state or territory. Fuck. First that comes to mind. I don't know. Delaware. این حافظه معنایی و حافظه رویدادی ما که بخش اصلی حافظه آشکار ما هستن، این دوتا امیدوارم گیج نشی. یه تفاوت مهم دیگه هم دارن. حافظه رویدادی ما خیلی شخصیه،
یعنی واسه منه، فقط من تجربهش کردم. اما حافظه معنایی نه، یه چیز کاملا شخصی و همیشه فقط مال من باشه نیست. مثلا من یک کتابی رو خوندم و یک بخشیش رو، یک معنایش رو ازش یادمه، یک فیلمی رو دیدم و یادمه که توش اتفاقی میفته، یک معنایی ازش توی ذهنم هست. ممکنه این معنا در ذهن خیلی های دیگه باشه. پایتخت فرانسه رو خیلی های دیگه میدونن. یک چیز شخصی نیست. حافظه معنای ما به واسطه یک دانش جمعی در ذهن ما شکل میگیره. اما حافظه رویدادی ما کاملا شخصیه، تجربه زندگی خودمونه، از اون لحظاتیه که فقط من از زاویه دوربین خودم توی ذهنم ثبت کردم. اینا حافظه آشکاره. یعنی چی؟ یعنی ما آگاهانه هر وقت که میخوایم به هر کدوم از اینا دسترسی داریم. مثلا من هر وقت میخوام یادم میاد که ظهر چه نهاری خوردم، یا سال پیش لحظه سال تحویل کجا بودم، آگاهانه بهش دسترسی دارم. یا اگر ازم سوالی پرسیده میشه که مثلا همسایه های کشور ایران چه کشورهایی هستند، از لحاظ معنایی آگاهانه میتونم توی دانش ذهنم جستجو کنم و بگم که همسایه های ایران چه کشورهایی هستند. اما یک بخش مهمی داریم به نام حافظه ناآگاه. حافظه ناآگاه ما هم به چند بخش کلی و اصلی تقسیم میشه. یکیش باز حافظه رویه‌ای ماه، حافظه‌ای که مثلا دوچرخه سواری، حافظه‌ای که دقیقاً نمیشه گفت کی و کجا آموختیم اون کار رو، اما ناخودآگاه داریم انجام میدیم. وقتی شما دوچرخه سواری میکنید فکر نمیکنید که الان باید این پا رو پایین بیارم، این پا رو بالا ببرم، دستم رو چه کار کنم، و شما دارید مسیر رو میرید. ناآگاهانه یک چیزی رو دارید پیش میبرید. رانندگی هم همینطوره. شما به دنده و کلاج فکر نمی کنید، دارید ناخودآگاه رانندگی میکنید. اینها آموخته هایی هستند در حافظه ما که دقیقاً لحظه یاد گرفتنی هم به خاطر نداریم ازشون، مثل راه رفتن تو بچگی. اما انقدر هماهنگ شده ذهن و بدن ما در خصوص این رویدادها، در خصوص این عملکردها، که ناآگاهانه ذهن و بدن هماهنگ میشن و اون عمل رو انجام میدن. و یک بخش خیلی خیلی مهم دیگه ای داریم در حافظه ناآگاهمون. ببینید ما به این حافظه میگیم ناآگاه چون دسترسی مستقیم نداریم بهش، چون قرار نیست آگاهانه به یاد بیاریم و انجامش بدیم. وقتی ما زخم روحی، یک تروما، یک آسیب رو تجربه میکنیم، یک مصیبت رو تجربه میکنیم، ذهن ما برای حفظ سلامتی ما، برای حفظ بقای ما، با یک سری مکانیسم دفاعی شروع میکنه به خاموش کردن بخش‌هایی از ذهن. چرا؟ به خاطر اینکه سعی کنه این مصیبت رو حک نکنه توی ذهن ما، تبدیلش نکنه به یک خاطره. وقتی مصیبتی برای کسی پیش میاد و ما از دور داریم میبینیم، نمیتونیم تصور کنیم که اون آدم تو چه جهنمی داره زندگی میکنه اون روز، اون لحظه. اما واقعیت اینه که وقتی که جای اون آدم در مصیبت قرار میگیریم، میبینیم اونقدرها ترسناک نیست. دلیلش چیه؟ دلیلش نوع مکانیزم دفاعی ذهن ما برای ثبت اتفاقات اطراف ماست. ذهن ما سعی میکنه اون مصیبت رو به اعماق وجود ما ببره تا مدام به صورت آگاهانه جلوی ذهن ما نباشه و نتونه ما رو نابود کنه. حتی خیلی از خاطرات بد ما، خیلی از آسیب‌های ما، خیلی از اضطراب‌های پس از حادثه ما رو به مرور زمان شروع میکنه به فراموش کردن، به فراموشی سپردن. سعی میکنه اون روزها رو کم رنگ کنه، کم کم سعی میکنه خاطرات اطرافش رو محو کنه، خودش رو از بین ببره و آروم آروم از بخش آگاهانه ما جداش کنه. اما جای تلخش اینه که هر چقدر هم از بخش آگاهانه ما
این خاطرات فاصله بگیرن، در بخش ناخودآگاه و عمیق ذهن ما هرگز پاک نمیشن. جای ترسناک ماجراست این که در ناخودآگاه ذهن ما پر از لحظه هایی که حضور دارن اما ما بهشون دسترسی نداریم. و چیز عجیبتر اینه که این فقط در ذهن ما نیست، تمام بدن ما، تمام اعصاب و عضلات بدن ما حافظه دارن و اون لحظه های مصیبتوار رو ثبت میکنن. ممکنه بر شما اتفاقی بیفته و چند سال بعد یک روز بلند شید و احساس اضطراب کنید در وجودتون. شما به صورت ناخودآگاه اون خاطره رو به یاد آوردید، بدنتون اون خاطره رو به یاد آورده و اصلا شما یادتون نیست اون روز دوشنبه، چرا امروز که دوشنبه است من یه خورده اضطراب دارم. هیچ وقت هم دلیلش رو نمیفهمید. بدنتون به صورت ناخودآگاه شروع کرده به یادآوری اون روز به خصوص و اون مصیبت به خصوص. حالا میریم سراغ سریال سیورنس. سریال سیورنس با یک سوال شروع میشه. Who are you؟ تو کی هستی؟ Who are you? سوال اینجاست، اگر ما بخش خودآگاه ذهنمون رو خاموش کنیم، آیا هنوز اون آدم قبلی هستیم؟ اصلا آیا آدمیم؟ فکر کنید من از این لحظه یادم بره اسمم چیه، چی کار میکردم، پریشب چه شامی خوردم، آدم‌های دور و برم کی هستن، اما بخش ناخودآگاه من که رویه های زندگیم رو داره پیش میبره همچنان کار کنه. یعنی بتونم حرف بزنم، راه برم، غذا بخورم، زندگی کنم، اما اون بخش شخصی، اون بخش اپیزودیک ذهنم، اون بخش آگاهانه ذهنم خاموش بشه. آیا من باز هم من هستم؟ A disembodied voice asked me 19 times who I was. داستان از جایی شروع میشه که مارک همسرش رو از دست میده و این لحظه به قدری وحشتناکه و در زندگیش تأثیر گذاره که باعث میشه آدمی که تاریخ تدریس میکنه و میدونید که تاریخ هم استعاره از حافظه جمعی آدم هاست، تاریخ تدریس میکنه و وقتی که با مصیبت از دست دادن همسرش، با این تروما و زخم روحی روبرو میشه، نمیتونه زندگی کنه. این بخش به صورت آگاهانه و ناآگاهانه به مارک حمله میکنه، مثل خیلی از تروماهای دیگه‌ای که برای آدم‌ها پیش میاد. شروع میکنه به مشروب خوردن، دیگه سر کلاس نمیره و شغلش رو از دست میده. این وسط شرکتی به نام لومن وجود داره که این پیشنهاد رو به آدم‌هایی که نمیتونن زندگی خودشون رو به واسطه یک حمله خاطره‌ای، حمله ذهنی ادامه بدن پیشنهاد میده. بخشی از روز من حافظه اپیزودیک تو رو، حافظه شخصی تو رو، حافظه آگاهانه تو رو از تو میگیرم، پاک میکنم تا بتونی زندگی کنی. اما تفکر پشت شرکت لومن چیه؟ اینکه میخواد یه انسان ایدئال بسازه. اون فکر میکنه اگر ما خاطرات رو از آدم‌ها بگیریم، خب همزمان داریم رنج و اندوه و ترس و اضطراب و ناامیدی و زخم‌هاشون رو ازشون میگیریم و اینجوری میتونیم یک آدم ایدئال بسازیم، یک آدم در کمال بسازیم، یا آدمی که هیچ مشکلی نداره. دقیقاً شبیه به دیدگاه روانشناسی مثبت، اینکه آدم‌ها نباید اضطراب داشته باشن، نباید بترسن، ناامید بشن، نباید زخم روحی داشته باشن. اما غافل از این که اون چیزی که ما آدم‌ها رو تبدیل میکنه به اون کسی که هستیم، دقیقاً همین خاطرات خوب و بد ما کنار همه. دقیقاً همین ناامیدی‌ها و اضطراب‌ها و رنج‌هایی که ما داریم در کنار خوشی‌ها و عبور از این رنج‌ها و ناامیدی‌ها کنار امیده. اینو یادش میره و همین باعث میشه این پروژه انسان ایدئال شکست بخوره. انسان ایدئال شبیه به یک مانکن نیست، شبیه به یک مجسمه نیست که همه چیز در درونش برنامه ریزی شده باشه، چیزهای بد از وجودش حذف بشه، ناامیدی نداشته باشه، ترس نداشته باشه. انسان ایدئال مجموعه ای از تمام این احساساته. اگر رنگ آبی رو منطق زندگی در نظر بگیریم، در ابتدای سریال میبینیم که فضای زندگی مارک بیرونی آبیه. حتی در شرکت لومن همه چیز آبیه، کارت شناساییشون آبیه و اینها انگار دارن در یک منطق بدون ایراد و بدون احساس زندگی میکنن.
و اگر رنگ قرمز رو احساس در نظر بگیریم میبینیم یک جاهایی شبیه به آکواریوم احساس در یک منطق بسیار فزاینده در جهان داره زندگی میکنه. رنگ موهای هلن قرمزه. هر کجا که ما با احساسات شدید روبرو میشیم رنگ قرمز دیده میشه. احساساتی مثل خشم، اضطراب، ترس، اشتیاق، عشق، هر چیزی که در مقابل منطق زندگی قرار میگیره. و اما رنگ سبز، رنگ اراده، رنگ انتخاب، یک جایی بین منطق و احساس. ما نمیتونیم فقط با منطق زندگی کنیم، نمیتونیم هم فقط با احساس زندگی کنیم. چیزی بین این دو وجود داره که انتخاب، اراده و آزادیه. به رنگ لباس هلن دقت کنین. در ابتدا وقتی وارد شرکت میشه اون یک لباس کاملا آبی بر تن داره اما موهای قرمز داره. سر پر از ترس و اضطراب و اشتیاقی داره. سر پر از احساسی داره. و هرچه به پایان 2 فصل سریال نزدیک میشیم لباس او رنگ سبز میگیره، دامن آبی داره و همچنان موهای قرمز داره. رنگ سبز لحظات انتخاب ما، لحظاتیه که داریم با منطق و احساس چیزی رو انتخاب میکنیم، بین این دو قرار میگیریم و اراده میکنیم که چه مسیری رو در ادامه طی کنیم. I'm your best friend. Nothing is what they say. I used to think it would take a monster to put someone in a place like that office. Especially if the person was himself. If you want to know what's going on down there, you'll find the beginning of a very long answer. وقتی که مارک و آدم‌های دیگه وارد لومن میشن فقط با حافظه ناخودآگاه و رویه‌ای خودشون وارد اون محل کار میشن. خیلی معمولی شروع میکنن به کار کردن، شروع میکنن به زندگی کردن با همون چیز ناخودآگاهی که بعداً زندگی کنن. اما باز توی همون محل کار حافظه های اپیزودیک خودشون شکل میگیره. یعنی آدم‌های توی محل کار شروع میکنن یک سری خاطرات آگاهانه برای خودشون پیدا کردن، هم رو میشناسن، یکدیگر رو تعریف میکنن، با یکدیگر خاطره میسازن، همدیگر رو به یاد میارن. و این مصیبتیه که انگار لومن بهش فکر نکرده بود. فکر میکرد پاک کردن حافظه بیرونی یعنی تمام شدن حافظه آگاهانه آدم ها. اما توی شرکت یک حافظه آگاهانه جدید برای این آدم ها به وجود میاد و اصلا آدم نصف و نیمه‌ای که وارد شرکت لومن میشه برای از یاد بردن زندگی فجیع خودش کم کم تبدیل میشه به یک آدم جدید. اینجاست که پاسخ اون سوال تو کی هستی دوباره شکل میگیره. وقتی از مارک در پایان فصل دوم بپرسیم تو کی هستی، جوابش کدومه؟ مارکی که با حافظه آگاهانه و ناآگاهانه در شرکت زندگی کرده یا مارکی که با حافظه آگاهانه و ناآگاهانه در بیرون از شرکت زندگی کرده؟ عوض شدن حافظه اپیزودیک، عوض شدن حافظه آگاهانه و شخصی ما آیا ما رو عوض میکنه؟ تو این سریال داریم میبینیم که وقتی که شما 2 حافظه شخصی داشته باشید تبدیل میشید به 2 آدم. Nightmare is the wrong word, actually. Because we find ways to make it work, to feel whole. مارک توی شرکت یک زندگی جدایی برای خودش شروع میکنه. مارک بیرون از شرکت یک زندگی جدایی و یک جایی در پایان فصل دوم اینها در مقابل هم قرار میگیرن. یک آدم در مقابل خودش قرار میگیره و صحنه عجیبیه. این به تصویر کشیدن این پیچیدگی ذهنی واقعا کار عجیبیه در سیورنس. هرچند که فکر میکنم اینکه 20 قسمت ما رو در معما فرو برده و تا اینجا کشونده برای اینکه این مفهوم رو بده هم به هر حال میتونست داستان جذابتری باشه، فقط با معما پیش نره. اما به هر حال ما اینجا فصل دوم هستیم و الان میدونیم با چی طرفیم. مارک وارد اون شرکت میشه برای اینکه بتونه اون حافظه رو از دست بده، حافظه آگاهانش رو، و بتونه بهتر زندگی کنه. اما در شرکت حالا صاحب یک حافظه جدیده، صاحب یک شخصیت جدیده و حالا یک کی جدیده، یک آدم جدیده که سر عشق و سر احساس در مقابل خودش قرار میگیره.
میتونید شرکت لومن رو جدا از این هسته، جدا از این پوسته‌ای که براتون تعریف کردم از داستان، میتونید شرکت لومن رو تفسیر بکنید به ذهن مارک یا به ذهن 4 کارمندی که اونجا دارن کار میکنن. دقت کنید همشون با یک آسیب روانی وارد این شرکت بزرگ میشن. این شرکت بزرگ یک ساختار به شدت منظم، دقیق، با راهروهای خاکستری سفید داره و 3 رنگ اصلی آبی و قرمز و سبز. رنگ ها رو ازش بگیریم، اون ساختار کلی این شرکت، اون چیزی که اون ساختمان کلی این شرکت خیلی شبیه به مغزه. اما بیاین ببینیم بقیه شخصیت ها توی سریال چه جایگاهی دارن. از کیر شروع کنیم، کسی که این سازمان رو بنا کرده و کسی که داره این ساختمان رو مدیریت میکنه. اگر بخوایم ما به ازای درونی براش پیدا کنیم، چیزیه به نام سوپر ایگو در وجود ما. در دنیای بیرونی یک پدرخوانده واقعی، یک کسی که یک نظام رو بنا کرده و داره طبق اون آدم‌ها رو کنترل میکنه. اما در درون ما هم این آدم وجود داره، یک ندای درونی، یک پدر سرزنشگری که تمام قواعد و باورهای زندگی ما رو داره تعیین میکنه. خیلی حرف زدم، عذرخواهی میکنم، امیدوارم به دردتون خورده باشه. من فکر میکنم خودتون حالا میتونید بیشتر بهش فکر بکنید، به سفر درونی که آدم برای گذشتن از یک زخم آغاز میکنه و ببینید در جای جای سریال توی این قسمت آخر بخش‌هایی از ذهن رو در کنار هم توی یک سری تدوین موازی نشون میداد که آشوب در بخش آرومه، یا جمایی که در دنیای بیرونی از بین رفته. به همین خاطر در ناخودآگاه ذهن مارک با یک هویت دیگه‌ای داره شکل میگیره، انگار هنوز توی ناخودآگاه ذهنش زنده است و میخواد باش روبرو بشه و انگار با حل کردن هر پرونده داره بخشی از تروماهای کسی که دوست داشته رو حل میکنه تا بتونه اون آدم رو هم نجات بده. و وقتی اون آدم رو نجات بده، خودش رو در مقابل اون قرار میده، به آغوش میکشش. اما لحظه جذاب لحظه‌ایه که تبدیل میشه باز به مارک درونی و با خودش در تقابل قرار میگیره. همسر قدیمش رو رها میکنه، کسی که باش حافظه اپیزودیک داره، و با عشق جدیدش فرار میکنه. منتظر قسمت‌های بعدی یا فصل‌های بعدی. 2 تا فصل دیگه داره سیورنس و هنوز داستان تازه انگار شروع شده. واقعا تازه داستان شروع شده و من فکر میکنم میتونست این پایان فصل اول باشه. یه خورده زیادی کشش داد سیورنس برای رسیدن به این پایان و به این در واقع حتی آغاز داستان. یه خورده زیادی فقط با معما مطرح کردن ادامش داد، اما خب خواست جا بیفته. هم کاری که احتمالا من توی این ویدیو کردم، زیادی حرف زدم. امیدوارم به دردتون خورده باشه. مراقب خودتون باشید امسال. فعلا خداحافظ.